رئیس جمهور غنی در حاشیه نشست سازمان همکاری شانگهای با رهبران کشورهای دیگر منطقه دیدار میکنه. نتیجه سفر و دیدارها چی بوده؟ جهت بررسی موضوع خواستیم با خانم رویا رحمانی، رئیس بخش همکاری های منطقه‌ای وزارت امور خارجه افغانستان که هم اکنون در استودیوی کابل حضور دارند، صحبت داشته باشیم. خانم رحمانی سلام بر شما و تشکر از وقتتان. در آغاز اگر یک تعقیب داشته باشیم از روند سفر و دستاوردها، میشه بگین که نتیجه درخواست افغانستان که در اجندا شامل بود به خاطر عقض عضویت دائمی سازمان همکاری شانگهای چی شد؟ چرا در این مورد صحبت نشد؟ به نام خدا، سلام به شما و بینندگان تلویزیون، تشکر از شما هم. در مورد عقض عضویت افغانستان که شما خاطر نشان ساختین که دا اجندا بود، ای البته دا اجندا بود و عملی هم شد به خاطر عقض عضویت هر کشور در سازمان همکاری های شانگهای یک پروسه خاص از این سازمان وجود داره و قدم اول از این تقدیم یک درخواست از طرف جانب کشور درخواست کننده به رئیس دوره‌ای سازمان می باشه که این کار انجام شد و افغانستان در جریان از این سفر درخواست رسمی خود پیشکش کرد. صحبت ها از این شده بود که گویا درخواست در گذشته شده و اوراق هم آماده است. واکنش کشورهای عضو چی بوده در این قسمت؟ آیا پذیرفتنی است؟ چرا هند و پاکستان ازشان خواهش شد تا عضویت دائمی سازمان را داشته باشند، در حالی که در ظاهر بحث کلیدی و یا هم بحث بزرگ در مورد عضویت دائمی افغانستان وجود نداشت؟ سوال ما به این مربوط بود خانم. بله، البته به خاطر روشن شدن مسئله ما میخوایم یک دو قدم عقب‌تر برم و تاریخچه از این مسئله را واضح بسازم. پاکستان و هندوستان از دو سال قبل به این طرف تقاضا عضویت کرده بودن. اونا رسما مشخصا هندوستان در سال 2013 تقاضای خود تقدیم کرده بود به خاطر عضویت در سازمان شانگهای، کاری که ما امسال کردیم البته یک روز پیش، و کشور پاکستان همچنان. در مورد ازی که در به خاطر پذیرفتن عضویت افغانستان چی کارایی شده، مرحله عضویت در سازمان شانگهای یک سلسله پروسیجرهای خود داره. تشکر. که این اولین بار است البته که سازمان شانگهای اعضای جدید میپذیره و همچنان افغانستان شروع به کار کرده، امرای کشورها لابی لازم انجام داده، یک تعداد کشورها هم حمایت خود نشان دادن، منتها اصل پروسه از این به بعد آغاز میشه که افغانستان درخواست خود تقدیم کرد. تشکر. مهمترین دستاورد هیئت افغان چی بوده این سفر؟ به نظر من بهترین دستاورد در قدم اول پیام بسیار واضح و روشن که از طرف جناب رئیس جمهور بر اعضای شانگهای در جریان از این سمت بیان داشتن بود، به خاطر از اینکه یک پیام بسیار واضح و روشن و مشخص بود و قسمی که شما هم برش اشاره کردین، موضوع افغانستان، موضوع امنیت و ثبات افغانستان یکی از مسائل است که در سازمان شانگهای هم وارد روش بحث میشم، ولی ما خود ما پیام مشخص ما ای که چی میباشه مهم است، مخصوصا برای کشورهای آسیای میانه، و رئیس صاحب جمهور یک پیام بسیار واضح و مشخص را داشتن و من فکر میکنم که یکی از بهترین دستاوردهای ما بود. در پهلوی از این یک سلسله ملاقات های بسیار خوب دو جانبه هم امرای بیشتر از 10 کشور مختلف انجام شد. از ملاقات های دو جانبه وقت صحبت میکنین، کدام دیدار رئیس جمهور غنی برای افغان ها مهم و حیاتی بود؟ چون با 10 تن حداقل دیدن. من در تمام ملاقات ها اشتراک نداشتم، از او خاطر فکر نمیکنم که بسیار خوب قضاوت کرده بتونم و همچنان نمیتونم که به نمایندگی از رئیس صاحب جمهور صحبت کنم، منتها هر کدام از این ملاقات ها نظر به بحث و اجندایی که بود اهمیت خود داشتن. ما با مهمترین کشورهای منطقه، قسمی که نام برده شد، هندوستان، پاکستان، چین، روسیه و همچنان کشورهای آسیای میانه، قزاقستان. با معذرت، بله بفرمایید. اگر کوتاه جواب
رابطه چین در گذشته های نچندان دور خیلی در برابر افغانستان بی تفاوتی نشان میداد، اما در حال چند سال گذشته تفاوت نظر و تفاوت عملکرد در برابر افغانستان در بیجینگ دیده میشه. آیا واقعا نقش چین در برابر افغانستان تفاوت کرده و آیا این عملی شدنی و منفعت بخش برای افغانستان بوده میتونه یا خیر؟ به نظر ما دیدگاه چین در مقابل افغانستان یا نقشش تغییر کرده و شاید هم قوی تر شده، به خاطر از اینکه چند سال قبل اونا بسیار واضح پیامشان همی بود که اگر نقشی که میخواین در افغانستان بازی کنن در عرصه اقتصادی است، ولی چین عملا فعلا حاضر است و یک نقش را در قسمت مسائل پروسه سال بازی میکنه که همه ما شما در جریان هستیم در این مورد، و همچنان از این که موثر است یعنی باعث یک نیروی بسیار بزرگ اقتصادی منطقه، ای یک از اهمیت بسیار خاص داره است و فکر میکنم برای دو کشور مفید خواهد بود. خانم رحمانی بسیار تشکر از اینکه وقتتان را وقف ما کردید.